تو دیگر به پیشوازم دمی در نمی برای. تو دیگر به لهجه خود بری من نمی سرایی. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد. تو دیگر نمی توانی که میان پیرزنها زی من افتخار سازی به 1001 تمنا. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد. تو دیگر فرار کردی با جهان سرد و خاموش. تو دیگر نمی کشایی به نبیرگان داغوش. که ده دعای اقبال که ببخشی نیروی پر و بال. زی کنار خاک بودی با کنار خاک رفتی. زی ده مزار بودی با مزار پاک رفتی. شدی یاد جاویدانی با مدار بی مدار زندگانی. چو به خانه در آیم همه بوی درد آید. دل من به درد آید زی خروج دردهایت. شنوم فیغان شبهات زی به هم فشرده لبهات. چو به یاد آورم من همه آن عذاب جانت، تب و سوز استخوانت، فلج اجل فشانت. قلمم فلج شود زود همه هستیم کند دود. زی طواف کلبه تو دل من زی هم بیریزد، به همه جهان ستیزد پسری غزل نویسد. که کجاست مادر من، که کجاست مادر دلاور من. پسری غزل نویسد اکنون غزل عذاب بگوید. غزل اگر بگوید غزل تو را بگوید. که کجاست مادر من، که کجاست دولت سر من. تو کجای مادر جان، تو کجای مادر جان، پس در نمی برایی. و دیگر به شیوه خود بر من نمی سرایی. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد. عکس تو رو میبینم و میگیریم من. کجا رفتی وای مادری من. در این دنیا ندارم دیگر چاره. مادر چرا رفتی تو از بری من.